اینجا میان شهر. چیزی که در ماهیت تئاتر وجود داره مشخصاً با جامعه و با مردم در ارتباطه. هیچ چیزی غیر از تئاتر یا با جدیت تئاتر در این مواجهه در جامعه‌ای که به فکر فرهنگشه و هنرشه، به نظرم هیچ چیزی اینقدر مشخص و مستقیم با مردم در ارتباطی نیست. تو اصرار داری ببینیش به شکل دیگری به تو نشون داده میشه یا تحریف میشه یا اون چه که باید باشه به مخاطب نمیرسه. فکر میکنم کسانی، نه الزاماً منظورم خودم نیستم، کسانی سعی کردن تئاتر رو به عنوان یک اعلام مشخص فرهنگی در جامعه زنده نگه دارن. یه نگاه کلی به مقوله‌ای به اسم تئاتر دارم و واقعاً با هر دوره تاریخی شاید بگیم، با هر کدوم از این دوره‌های تاریخی نگاه منم تغییر میکنه. به عنوان کسی که همیشه دوست داشته تئاتر کار کنه و دوست داشته تئاتر ببینه، یعنی هم خودش مخاطب تئاتر بوده و هم خودش دستن در کار تئاتر بوده. به صورت کلی اگه آدم بخواد بگه اینه که خب برای من اینطوریه که همون چیزی که میگن تئاتر یک ضرورت است، شاید این خیلی شعار باشه ولی واقعیت اینه که ضرورتش از اینجا میاد که شاید تنها چیزی باشه که به دلیل اینکه هنوز به صورت اینو دارم نسبی میگم، ولی چون هنوز مثل رشته‌های دیگه یا مثلا مثل سینما انقدر پول توش دخیل نبوده نیست و تو هنوز قدرت ریسک کردن داری توش، هنوز از شکست توش نمیترسی به دلیل اینکه سرمایه گنده‌ای از تو نمیبره، بنابراین تاثیر بیشتری هم رو جامعه میذاره. الان به نظر من خیلی اشکال داره، یعنی من وقتی جوونا رو میبینم و تفاوت نسل خودمون و نسل قبلتر رو میبینم خیلی زیاد، یعنی اینجوریه. هیچ چیزایی نانوشته توی تئاتر هست که به نظر من نسل جدید نمیدونه، بیشتر دنبال یه چیزای دیگه، حواشی و نمیدونم یه چیزایی که اصلا برای نسلمون مهم نبود. البته میفهمم شرایط اجتماعی اقتصادی نمیدونم چی خیلی تغییر کرده. چیزی که من یادمه، یعنی مثلا وقتی شروع کردم کاری که میکردم خیلی مهم بود، چیزای دیگه مال بیرون بود، هیچ وقت من اونا قاطی کار نمیکردم. نه فقط من یعنی آدمای هم سن و سال من. ببین اصلا اصولا به نظر من تئاتر حداقل تا 15-20 سال اخیر در ایران ولوله‌ای به پا کرد. یعنی اون حجمی که تئاتر آگاهی بخشید، اون حجمی که ماجرا تولید کرد. من یه روزنامه‌نگار قدیمی ام، اونقدر تئاتر مسئله نبود، یه صفحه کوچیک، خبر کوچیک میرفت فلان اجرا رفت، آدم خیلی محدود میدیدن. اتفاقا وقتی سالونا بیشتر شد، فضای مجازی پرتر شد و به قول معروف تئاتر از اون شکل صرفاً نخبگی خودش خارج شد، دهان به دهان چرخید که تو میتوانی از مدیوم تئاتر استفاده بکنی برای اینکه مسائل روز جامعت رو حس کنی و مسائل انسانی.
بوشخون در مورد از دست دادنه. به نظر من هر از دست دادنی مهمه. میتونه کس باشه یا میتونه کسان باشه، میتونه یک نگاه باشه، میتونه یه ایدئولوژی باشه، میتونه یه از بین رفتنه. و برای من بوشخون فقط یک داستان کوتاه نبود از نویسنده مورد علاقه‌ام. من اون زمان که در نشر چشم کار میکردم این ترجمه خیلی قدیمی ازش بود. خواهش کردم از دوست خوبم یلا کتاب ترجمه کرد، منتشر شد. خیلی قراری داشتم با صابر ابر و کتاب گفتم صابر این خیلی کار جذابیه و از این حرفا. و صابر فکر کنم 3 صبح بود، 3:30 صبح بود، به من پیام داد که اینو باید ما اجرا کنیم. و اتفاق مهمی که افتاده بود این بود که ابر داستایوفسکی رو میشناخت. ببینید داستایوفسکی رو خیلی تو ایران اجرا بردن، شاید هم خیلی‌ها نبردن، نمیدونم، ولی خیلیایی که حداقل من دیدمشون تقریبا 90%شون به شدت شکست خوردن ازش. چون داستایوفسکی اگر بخوای با مماشات باش برخورد کنی یا صرفا بخوای یه روحیه توریستی دربارش داشته باشی نفرینت میکنه، متنش نفرینت میکنه. ولی اگر باهاش درگیر بشی، باهاش بازی بکنی، باهاش یعنی در کنارش بایستی، تو رو رستگار می‌کنه. شما باید میشین میری شروع میکنی داستان رو بازی میکنی چون کارن چه میگه این کار رو خوب بردی شاید فکر کنیم این دو تا اجراییه که یکیش از زبان مرد، مشخصاً مرد به مثابه مرد و زن و اجرای دوم زن به مثابه زنه. خب اولا که نمایش اول از روی رمان نازنین نوشته شده و نمایش دوم برگرفته از یادداشت‌های زیرزمینیه. یک نویسنده‌ای که اومده با این دوتا رمان در حقیقت یک جور یه اثر فلسفی روانشناختی در حقیقت تولید کرده. پس ما میبینیم که حالا اون اولی که نوشته نازنین یه کمی همه چی، یعنی یه کمی مرد ملموس‌تره و مرد دوم توی یادداشت‌های زیرزمینی که حالا ما داریم این رو بر اساس نوشته مهدی داریم از زبان یک زن میگیم، یه کمی به خاطر خود اتفاقات داستایوفسکی پیچیده‌تر و یه کمی فلسفی‌تر میشه و تنهاتر و گوشه‌نشین‌تر و همه اینا. ولی یه چیز جالب بین این دوتا متن، یعنی یک اشتراک جالبی بین این دوتا متن وجود داره و اونی که تو داری از یک انسان معاصر که چه زن چه مرد داری حرف میزنی که داره از تضاداش حرف میزنه. یعنی داره میگه من میخوام هم آزاد باشم، هم میخوام تنها باشم، هم میخوام ناتوان باشم، هم میخوام بگم من خیلی قول دارم، هم میخوام همه دوستم داشته باشن، هم میخوام گوشه‌گیر باشم. ببین چقدر تضاده، یعنی ببین چقدر روان آدما رو داره نشون میده که حالا یک جایی این روان آدمه رو داریم از زبان یک مرد میشنویم، یک جایی داریم از زبان یک زن میشنویم. هر درامی وقتی تأثیر گذاره که همه جوانبش شنیده بشه یا دیده بشه. وقتی شما از یک سو به یک منظره نگاه میکنید احتمال داره بار درختی رو از اون سو نبینید، ولی وقتی از سمت دیگری باز میرید و اون مزرعه رو نگاه میکنید یا اون باغ رو نگاه میکنید میبینید که یه درختای دیگه ای هم که یه باری دارن، میوه‌ای دارن که پشت درختای قبلی پنهان شده بود. زیبایی یا شکوه درام به نظر من ابعاد درامه، یعنی بعدهای مختلفشه. وقتی شما از جاهای مختلف نگاه میکنید تازه متوجه میشین که من با یک چیز طرف نیستم، من با چیزهایی طرفم که هر کدومشون حرفی برای گفتن دارن، الزاماً شاید درست نباشن یا منطق قبلی رو حتی رد نکنن یا رد بکنن، ولی نکته اینه که به هر حال اونها باید شنیده بشن. به طور مشخص در جامعه‌ای که من توی زندگی میکنم باید صدای زن این روایت شنیده میشد. قسمت دوم بیس اون زن از یادداشت یک زیرزمین، یادداشت زیرزمینی برداشته شد که یه
لحظه کوتاهی توی اون رمان حضور داره و اینا، یک زنیه که حالا بدکار است و اینا، و اومد تکه های از جنایت مکافات، تکه های از یادداشت‌های خانه مرده که به اشتباه اموات در ایران ترجمه شده، تکه یک جملاتی از شیاطین، بخش خیلی کوچیکی از همزاد، 8 تا کار بودش. اینها رو من تلفیق کردم و شخصیت در واقع زن رو و تبعیدی رو از اونها ساختم. سلام، تو خوبی؟ من معلم‌های خوبی در زندگیم داشتم و اصلا از وجود اون آدم‌ها بوده که تونستم امروز به خودم اجازه بدم در مورد تئاتر حرف بزنم، چون فکر می‌کنم اینقدر مقام تئاتر و نمایش و اجرا مقام بزرگیه که همه آدم‌ها هم نمیتونن. منم الان نمیخوام اصلا در مورد تئاتر حرف بزنم، من در مورد تجربه خودم دارم با مخاطبم صحبت می‌کنم. فاطمه نقوی تئاتر خودشه. خب این دیگه یه فاصله‌ای داره با یه چیز معمولی. من جرئت نمی‌کردم تماس بگیرم باشون. من فاطمه جون سال‌هاست میشناسم به واسطه یه کار کردن باهاشون، معاشرت با خودشون، ستاره، خسرو، آتیلای نازنین. ولی واقعیتش برام اصلا اینجوری نبود که آیا اگر من در مقام کارگردان به فاطمه جون زنگ بزنم چه اتفاقی میفته. به هر حال فاطمه جون یک مربع امن نفوذناپذیری رو دارن که جای هر کسی توش نیست، که این شکوه یک آدم معاصر ویژه است که هر کسی هم اجازه نده که تا بغل چشمش بیاد. ولی من این شانس رو داشتم، قدرش رو خیلی میدونم. به نظر من وقتی پاتون رو زمینه با کسی که کنارتون رو صحنه است راحت نفس میکشید. چخوف نکته مهمی رو در مورد این موضوع میگه، من دارم بازدم فاطمه جون رو دم میکشم. به خاطر همین رو صحنه خیالم راحته. اگه کسی دیگری بود شاید انقدر مطمئن رو صحنه نبودم، کما اینکه تجربه های زیادی داشتم، ولی من دارم نفس یک کسی دیگه ای رو دوباره نفس میکشم که وقتی بهش نگاه میکنم رو صحنه فکر میکنم که کارتو بکن، کیفشو بده. صابر عزیز، من قبلا هم یعنی صابر یه بار اومد با گروه ما کار کرد. خب خاطره خیلی خوبی داشتم. وقتی که بهم یعنی اون روزی که آمد با من صحبت کرد و راجع به متن گفت، خب من داستان داستایفسکی رو خیلی سال پیش خونده بودم، یه چیزی تو ذهنم بود ولی حالا کامل یادم نبود. بعد گفتم که اون موقع گفتم شیوه اجرای این متن خیلی مهمه و اینا یه مونولوگ مونوتون چیز خسته کننده میتونه باشه، یعنی اگر خوب اجرا نشه. بعد یادم اون روز که نشسته اومده بود پیش من، همجوری که داشت قهوه میخورد داشت میگفت که میخواد چی کار بکنه، من همینجوری تو ذهنم مجسم میکردم و گفتم واو، یعنی تو دلم گفتم واو، یعنی چه خواهد شد. مطمئن بودم. رئیس هتل بعد بهمون تبریک گفت، من دادم اتاق براتون تزیین کردن. من چند تا شاهدگل تخمی انداختم. اولین چیز در تئاتر که نمود بیرونی داره برای تماشاگر، بازیگر اون نمایشه. بازیگر و در این حال باری که رو دوششه، سختی که داره، این در چشم بودنش، این تنها بودنش رو صحنه، این که در نهایت همه چی قراره سر اون شکسته بشه، چه دوست داشتن اونا چه دوست نداشتن اینا. این به صورت کلی ایده منه، نظر منه. حالا اینکه تو بیای فکر کنی که من کیفیت تئاترم آیا بسته به این بازیگر مهمه، بازیگر به قول تو سلبریتیه، یا نه من میتونم یک بازیگر دیگه بیارم و همون کیفیت رو داشته باشه. خب این خیلی معلومه. بازیگر لزوما نباید بازیگر معروفی باشه. بازیگر باید خوب باشه، باید درک درستی از اون متن داشته باشه، باید آن داشته باشه، باید با کارگردان تعامل داشته باشه، باید با اون گروه اوکی باشه. یعنی تمام مؤلفه‌هایی که به عنوان یه پکیجی برای یه بازیگر در نظر میگیریم. مردم باهوشن. باهوش به منظره مخاطب عموم مردم رو نمیگم،
عموم مردم میتونن اشتباه کنن، میتونن انتخاب بد داشته باشن، همه تابلوی خوب رو دیوارشون ندارن، ولی من نمیتونم یا اجازه ندارم به کسی هم بگم این تابلو رو از رو دیوارت بردار. اگه سلیقه منو بخواد حتما میگم، ولی اگر سلیقه منو نخواد به من ربطی نداره، زندگی اوست. من تشخیص و ترجیحم اینه که اجرایی رو با زیبایی شناسی در حد توانم در جلوی چشم مخاطب بذارم که او بتونه از این انتخاب راضی از سالن بیرون بره. حتی رضایت هم نسبیه. من اصلا اصراری نه تنها ندارم که رضایت همه رو جلب بکنم، که خوشحالم که مخاطبی رو دارم که اجرامو دوست نداره. چه باحال که دوست نداره. امیدوارم اجرایی پیدا کنه که ازش لذت ببره. ولی خیلی هم برام مهم نیست بشنوم از چی راضی نیست، چون اونم برام مهم نیست. اگه راضی نیستم میره اون اجرایی که دوست داره رو میبینه و کیفشو میبره. من آشپز این اجرام. من یه چیزی پختم، گذاشتمش رو میز جلوی مهمانم میتونه دوست نداشته باشه، ولی مهمانی بر من محترمتره که دلایل این دوست نداشتن رو به من صادقانه بگه. یعنی در جهان معاصر جهان گفتگوه، جهان منم نیست، یا جهان این نیست که من از فلان چیز خوشم نمیاد، یا مثلا فلان چیز بده، یا فلانی بلد نیست. برای من اجرا شبیه به این نیست که من دارم یه کاری میکنم، ما داریم یه کاری میکنیم. به خاطر همین من باید خودم رو از صبح آماده کنم، خودم برسونم به تک تک بچه‌هایی که کنارم در پروژن، بعد با اونا وارد مرحله‌ای بشم که حالا اجازه. اگه واقعیتش اینه که دیسیپلین به نظر من معجزه یک کار خوبه. فرقی هم نمیکنه در مورد کارگردان، در مورد تک تک عواملی که پشت صحنه دارن کار میکنه، چون مجموعه اون آدم ها دارن اون کار رو ایجاد میکنن. اگه این صحنه درست چیده نشه، اگه این متن درست برای من نوشته نشه، اگه لباس درست تن من نره، اگه همه اینا میتونن من رو قطع کنن یا من رو کم کنن و من اجازه ندارم کمی رو در مواجهه با چشم مخاطب بزنم. گروه هم همین فکر رو میکنه، به خاطر و به همین دلیل گروهیم، به همین دلیل یک گروهیم و کنار هم دیگه میتونیم کار بکنیم، برای اینکه کسی کم نمیذاره. برای همین کسی که کم نمیذاره تاثیرگذاره دیگه، مثل عاشقی که کم نمیذاره تو رابطش تاثیرگذاره. حالا من و گروه هم در حد توانمون سعی میکنیم کم نذاریم. ربطی نداره چه چیزیش دیده میشه. به نظرم بخش بزرگیش اتفاقا دیده نمیشه، یعنی اصل داستان پشت این دره. اینجا برای من مثل خونه بوده، شما مثل خانواده من بودی. برام خیلی دوست داشتنی بود و اون نظمی رو که دیدم توی این کار و تلاشی که جوونا، البته به نظر من این برمیگرده به صابره که خوب داره هدایت میکنه و معلم خوبیه. چون این اتفاق من با خیلی جوونا من کار کردم، یعنی تو نسل خودم شاید بیشتر از هر کسی با گروه‌های جوون چیز کار کردم. این رو خیلی کم، یعنی تقریبا ندیدم. یه عده جمع شده، حالا مثلا ممکن همدیگرم، اتفاقا من یه دفعه خودم با یکی کار میکردم، هی گروه کارگردان خانم بود، خیلی هم دوستش دارم، کارش هم کار خوبی بود، ولی بهش گفتم که عزیز من، ما اصلا گروه نیستیم، ما یه عده آدم هستیم، همدیگر رو دوست داریم با هم کار میکنیم، اصلا من قبول ندارم ما گروه هستیم. یه چیز خیلی مهمی که وجود داره که باز من ربطش رو به تئاتر خودمون این شکلی میدم در مورد این همراهی تماشاگر با تو، اینکه تو یک ساعت و مثلا ربع چشم تو چشم تماشاگری و منتظر این تأثیری هستی که داری روی تماشاگرت میذاری، یا تماشاگر یا منتظر این چشمایی هستی که از صحنه تو، از لحظه تو، از یک اکت تو تأثیر گرفتن. ببینید دو تا مسئله وجود داره. یکی مسئله متنیه که و جهان خود داستایوفسکیه که بر پایه رنج یا مسئله رنج
بنا شده و مخاطب میتونه با خودش همراه کنه. یه کاری یکی تو اجرا داره، چیزی شکلی از تئاتر آزار داره ابر اجرا میکنه که در این شکل تئاتر آزار در ایران ما نمونه‌های اگزاجرش رو زیاد دیدیم، ولی این شکلی از تئاتر آزار که داره در واقع باهاش پیش میاد، چون دست روی نقاطی میذاره که هر کس به شکلی اونها رو تجربه کرده: خیانت، دروغ، حسادت، تنهایی، بی‌وفایی. حتی بعضی از آدم‌ها در ذهنشون خیانت کردن بارها، در ذهنشون دروغ ممکنه نگفته باشن و در ذهنشون میل به دزدی داشتن. در واقع این کار به نظر من کاری که ابر و الهام انجام میدن، حتی اون میل نشده رو ناگهان بهشون یادآوری میکنن. تو میل به کشتن داشتی؟ تو میل به حذف کردن داشتی؟ تو میل داشتی فلان همسرت اگه بیماره زودتر بمیره راحت بشی؟ و این خیلی ترسناکه. برای همین یه جور خاصی از سالن میام بیرون. همه کسانی که دارن این صحنه رو با ما همراهی میکنن و همپایی میکنن با یک رنجی همراهن. فروید اون رو به 3 بخش مختلف تقسیم میکنه که یکیش طبیعت، یکیش بدنه و یکیش روابط انسانی. و فروید میگه هیچ رنجی بزرگتر از رنج روابط انسانی نیست. مریم همسر من از دنیا رفت و نتونست اجرای دوم رو ببینه. در اجرای اول صابر لحظه‌ای که مریم اومده بود و داشت میگفت خیلی سخته که جای کبودیه، سوزن ها روی رگایی کسی که دوست داری ببینی، اون تیکر اینقدر سریع اجرا کرد که مثلا مریم نفهمه و بعد به من گفت تو این رو برای من نوشتی؟ گفتم آره و بعدش اون رقص می اومدش. خیلی دوست داشتم بود و میدید و نیست. من حتما اون چیزایی که میخوام گفتم، اگه کسی فهمید که نوش جونش، اگرم نفهمیده. من اصلا لازم نیست به کسی برای کسی دیکته کنم چیزی که دارم میگم. نقاش مگه در مورد تابلوش حرف میزنه؟ این نقاشایی که تو گالریا در مورد تابلوهاشون حرف میزنن به نظر من نقاش نیستن، دوست دارن نقاش بشن. مثل این میمونه که من توی جلسه نقد و بررسی بیام بشینم مثلا در مورد برج خون حرف بزنم. من دارم از ماهیت این تجربه توی این قرار حرف میزنم، فقط همین. خواهش میکنم. مرسی. مرسی. خوب بود نه؟